به نام خدا سلام عرض می کنم خدمت همه شما شاگردان عزیز. امیدوارم همگیتان خوب، صحتمند، سالم و سرحال باشین. بخیر به درس امروز ما حاضر شده باشین و آماده یک درس جدید باشین. شما را خوش آمدید میگم به یک درس دیگه. ما در مضمون فیزیک در صنف هفتم ما امروز به ادامه درس های قبلی خود یک درس جدید، یک موضوع جدید را در مضمون فیزیک میخوانیم و از همین طریقه میتونیم با موضوعات جدید در علم فیزیک هم آشنا شویم. همون قسمی که همه شما عزیزان میفهمین، ما در درس های قبلی در مورد موضوعات مختلفی صحبت کردیم. شما با کار آشنا شدین، فهمیدین که کار چی هست و به همین شکل با انرژی و انواع انرژی هم آشنا شدین. اگر درس های قبلیتان را تکرار کرده باشین، شما میفهمین که کار عبارت از وارد کردن قوه بالای یک جسم و بیجا کردن جسم به یک فاصله می باشه. زمانی که شما بالای یک جسم قوه وارد میکنید و جسم را به یک فاصله ای از جایش تغییر مکان میتین، جسم را بیجا میسازین، در حقیقت یک مقدار کار را انجام دادین. به طور مثال شما بالای سنگ قوه وارد کرده و سنگ را از یک قسمت به جای دیگه تغییر مکان میتین، در حقیقت شما یک مقدار کار را انجام دادین. در مورد انرژی هم خواندیم، فهمیدیم که انرژی عبارت از قابلیت انجام یک کار هست. به خاطر انجام یک کار همه ما نیاز به انرژی داریم. در کل تمام موجودات زنده به خاطر انجام کار نیاز به انرژی دارند و وسایلی که کار را آسانتر میکنه و توسط وسایل مختلفی که امروز استفاده میشه و کارها را انسانها آسانتر میسازن، وسایل هم به انرژی نیاز دارن تا کار را انجام داده بتونن. در کل انرژی انواع مختلفی داره. شما با انرژی های حرکی، انرژی پتانسیل، انرژی مکانیکی آشنا شدین و فهمیدین که انرژی قابلیت تبدیل شدن از یک حالت به حالت دیگر داره. تمام موضوعاتی که تا این قسمت براتون یادآور شدم موضوعاتی هست که در درس های قبلی در موردش صحبت کردیم. امروز در مورد یک موضوع جدید و بسیار مهم با هم دیگه گپ میزنیم. عنوان درس امروز ما: برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. توان هست. امروز با هم دیگه یاد میگیریم که توان چیست. به شکل کلی هدف ما در درس امروز این هست که با هم دیگه یاد بگیریم توان چی هست، توان با کار و زمان چه رابطه ای داره، با فرمول و همین قسم واحد توان امروز آشنا میشیم و توان اجسام و موجودات مختلفی را امروز با استفاده از فرمولش دریافت میکنیم. پس قلم و کتابچه هایتان پیشتان باشه، نکات مهم درس امروز را حتما یادداشت کنید. خب شاگردای عزیز، امروز در مورد این صحبت میکنیم که توان چی هست. اما قبل از اینکه وارد بحث توان شویم، براتون یک مثال را یادآور میشم. شما دو فرد را در نظر بگیرین. به طور مثال فرید و محمود را در نظر بگیرین. هر دویشان یک فاصله را طی میکنن و هر دویشان به اندازه برابر و کاملا مساوی بالای یک جسم قوه وارد کرده و این جسم را بیجا میکنن. به طور مثال هر دو شخص یعنی فرید و محمود یک سنگ را گرفته، هر دوشان بالای سنگ تقریبا 250 نیوتن قوه وارد میکنن. ببینید دو فرد وجود داره. شخص اولی اگر فرید باشه، شخص دومی هم اگر محمود باشه، هر دویشان بالای سنگ های کاملا برابر قوه وارد میکنه. قوه‌ای که هر دویشان وارد میکنه به طور مثال کاملا به شکل فرضی قوه ها را میگیم 250 نیوتن باشه و هر دویشان این سنگ را گرفته و به فاصله 2 متری انتقال میده. و طور مثال در این قسمت اگر 2 متر را طی کنن و سنگ را در این قسمت قرار بدن، هر دویشان کارهای کاملا برابر و مساوی را انجام میده. یعنی زمانی که فرید سنگ را گرفته به این فاصله انتقال میده، در فاصله 2 متری انتقال میده، کارش کاملا مساوی هست با کار محمود که سنگ را گرفته 250 نیوتن قوه بالاش وارد میکنه و این سنگ را به اندازه 2 متر انتقال میده یا به فاصله 2 متر انتقال میده. اما یک تفاوت در کار این دو نفر وجود داره. فرید همین سنگ را که بالاش 250 نیوتن قوه وارد میکنه را به فاصله 2 متر در مدت نیم ساعت انتقال میده، در مدت 30 دقیقه. 30
دقیقه انتقال میده. اما محمود همین سنگ را بالاش 250 نیوتن قوه وارد میکنه به فاصله 2 متری در مدت 45 دقیقه انتقال میده. در این قسمت یک تفاوت در کارشان ایجاد شد، با وجودی که کارشان کاملا مساوی و برابر هست، اما توان یک فرد نسبت به فرد دیگه بیشتر هست. توان کدام فرد بیشتر هست؟ همون فردی که کار را در مدت زمان کمتر انجام داده. یعنی توان فرید نسبت به توان محمود بیشتر هست. چرا؟ چون کار را در مدت 30 دقیقه ختم کرده و محمودی کار را در مدت 45 دقیقه ختم کرده. در مسابقات دوش شما شاید متوجه شده باشین تمام دونده ها به یک اندازه قوه وارد میکنن، به یک اندازه فاصله را طی میکنن، اما یک فرد برنده مسابقه می باشه. او فرد کدام فرد هست؟ همون شخصی هست که توان بیشتر داره، مسافت را یا فاصله را در مدت زمان کمتر طی میکنه. در مورد کدام کلمه صحبت کردیم؟ در مورد کلمه توان صحبت کردیم. توان با کار رابطه کاملا مستقیم داره. یک شخص هر قدر کار بیشتر انجام بده توانش بیشتر هست. به طور مثال فرید و محمود، اگر فرید یک سنگ بزرگتر را به فاصله 2 متر انتقال بده و محمود یک سنگ کوچکتر را به فاصله 2 متر انتقال بده، توان فرید نسبت به محمود زیاد هست. پس توان با یکی از اجزایی که رابطه داره کار هست. هر قدر کار بیشتر انجام شود توان فرد بیشتر هست. اما توان با زمان هم رابطه داره، با وقت و زمان هم رابطه داره. هرگاه یک فرد کار را در مدت زمان کمتر انجام بده توانش بیشتر هست. پس توان با زمان رابطه معکوس داره، رابطه برعکس داره. به چی معنا؟ هر قدر یک فرد کار را زودتر انجام بده زمان کمتری را در بر بگیره، در حقیقت توانش بیشتر هست. اگر شما با این مثال ها آشنا شدین، بیاین حالا با هم دیگه ببینیم که توان چی هست و فرمولش چی می باشه. خب شاگردای عزیز، پس گفتم میتونیم که توان عبارت از مقدار کار انجام شده در فی واحد زمان هست. توان چی هست؟ توان مساوی هست و کار انجام شده در فی واحد زمان یا وقت می باشه. توان را به کدام حرف نشان میتن؟ توان را به حرف انگلیسی پی نشان میتن. پی مساوی هست و شما کار را میفهمین که به حرف دبلیو نشان میتیم و زمان را هم به حرف تی نشان میتیم. فرمول توان چی هست؟ پی مساوی هست به دبلیوی بر تی، یعنی توان مساوی هست به کار انجام شده در مدت زمان. باید براتون بگویم که توان یعنی پی رابطه کاملا مستقیم به همراه کار داره. هر قدر توان بیشتر باشه یعنی کار بیشتر انجام شده، یا هر قدر کار بیشتر انجام شده توان بیشتر هست. و توان با زمان رابطه معکوس داره. هر قدر زمان بیشتری به خاطر انجام یک کار در بر گرفته شود توان کمتر هست و برعکسش هم وجود داره. هر قدر زمان کمتری به خاطر انجام یک کار در بر گرفته شود توان فرد بیشتر می باشه. امیدوارم شما تا این قسمت با مفهوم توان آشنا شده باشین. حالا بیایم ببینیم که واحد اندازه‌گیری توان چی هست. شما میفهمین که کار را چگونه توسط کدام واحد اندازه‌گیری میکنیم. واحد اندازه‌گیری کار چی هست؟ واحد کار ژول هست. واحد کار چی هست؟ ژول، یعنی نیوتن ضرب متر. و واحد توان چی هست؟ واحد زمان چی هست؟ واحد زمان ثانیه هست. شما زمانی که ژول را تقسیم ثانیه کنید یک واحد را به دست میارین که این واحد نامش هست وات. وات عبارت از واحد توان می باشه، یا ژول بر ثانیه عبارت از واحد توان می باشه. وات به چه مقدار توانی گفته میشه؟ وات به مقدار توانی گفته میشه که کاری به اندازه 1 ژول در مدت 1 ثانیه انجام شود. زمانی که یک فرد و یا یک شخص یا یک وسیله یک کار را که به اندازه 1 ژول کار هست را در مدت 1 ثانیه انجام بده، توان فرد یا توان وسیله به اندازه 1 وات می باشه.
شما با کلمه وات آشنا هستین و کلمه وات را حتما شنیدین. مثلا از گروپ های 100 وات و یا 150 واتی که استفاده میکنیم. گروپ 100 وات به چی معنا هست؟ گروپ 100 وات به این معنا هست که این گروپ یک مقدار کار را انجام میده. کاری به اندازه 100 ژول را در یک ثانیه انجام میده. این کارش چی هست؟ خود گروپی که 100 وات هست 100 ژول انرژی برقی را در مدت یک ثانیه به انرژی نوری و یا انرژی حرارتی تبدیل میکنه. شما میفهمید که در گروپ انرژی برقی به انرژی نوری تبدیل میشه و یک مقدار حرارت هم ایجاد میشه. حالا اگر توان یک گروپ 100 وات باشه به چی معنا هست؟ به این معنا هست که در حقیقت گروپ 100 ژول انرژی برقی را در مدت یک ثانیه به انرژی نوری و انرژی حرارتی تبدیل میکنه. امیدوار هستم که شما تا این قسمت درس با فرمول توان آشنا شده باشین، بفهمین که توان عبارت از کار انجام شده در فی واحد زمان می باشه. توان را به حرف P نشان میدیم، کار را به حرف W و T هم برای نشان دادن زمان استفاده میشه. P مساوی است و W بر T فرمول توان هست. واحد توان چی هست؟ کار توسط ژول اندازه گیری میشه و زمان هم توسط ثانیه اندازه گیری میشه. ژول تقسیم ثانیه مساوی هست به وات. وات به چه مقدار توان گفته میشه؟ به مقدار توانی گفته میشه که یک ژول کار در مدت یک ثانیه انجام شود. گروپ 100 وات 100 ژول انرژی برقی را در مدت یک ثانیه به انرژی نوری و انرژی حرارتی تبدیل میکنه. اگر در این قسمت مشکلی ندارین بیاین با هم دیگه یک مثال هم کار کنیم. خب شاگردان عزیز، از ما خواستن تا توان یک فرد را محاسبه کنیم. توان را به حرف P نشان میدیم. توان یک فرد را محاسبه میکنیم در صورتی که این فرد یک مقدار کار را انجام داده. کارش چی هست؟ کارش این هست که بالای یک جعبه قوه وارد میکنه. قوه‌ای که بالای یک جعبه وارد میکنه F تقریبا مساوی هست به 5 نیوتن. 5 نیوتن بالای یک جعبه قوه وارد میکنه و این جعبه را به اندازه 10 متر تغییر مکان میده و کاری که انجام میده تقریبا مدت زمانی رو که در بر میگیره به اندازه 10 ثانیه هست. به اندازه چقدر هست؟ به اندازه 10 ثانیه است. از ما خواسته تا که توانش را دریافت کنیم. به خاطر توان فرمولی که داریم چی هست؟ توان مساوی هست به مقدار کار انجام شده بر زمان. در این قسمت کار را نداریم اما به ما قوه و فاصله را داده. ما از روی قوه و فاصله میتونیم که کار را پیدا کنیم. کار مساوی هست به قوه ضرب فاصله. کار مساوی هست به مقدار قوه‌ای که به مصرف رسانده چقدر هست؟ 5 نیوتن. جسم را چقدر تغییر مکان داده؟ 10 متر. کار مساوی هست به 5 ضرب 10 50 نیوتن ضرب متر. نیوتن ضرب متر چی هست؟ ژول. 50 ژول کار را فرد انجام داده. این شخص چقدر کار را انجام داده؟ 50 ژول کار را. پس با جای کار نوشته میکنیم که 50 ژول. در چه مدتی کار انجام شده؟ در 10 ثانیه. 10 ثانیه. توان شخص چقدر است؟ پی مساوی هست به اختصار میگیم صفر صورت با صفر مخرج اختصار میشه 5 تقسیم 1 5 ژول تقسیم ثانیه وات. توان شخص به اندازه 5 وات می باشه. امیدوار هستم که شما فهمیده باشین که از فرمول چگونه استفاده کرده میتونیم و هرگاه ما در یک سوال مقدار کار انجام شده داده نشده باشه، در اون صورت قوه و فاصله داده شده باشه، ابتدا کار را پیدا میکنیم، بعدا قیمت کار را در فرمول گذاشته و مقدار توان شخص یا وسیله را دریافت میکنیم. درس ما هم در همین قسمت به پایان میرسه. امیدوار هستم که درس امروز را یاد گرفته باشین و فهمیده باشین که توان عبارت از مقدار کار انجام شده فی مدت زمان میباشه. واحد توان هم وات هست. اگر در درس امروز سوالی یا مشکلی ندارین بیان ببینیم که کارخانگی شما در درس امروز چی هست. در درس امروز به شما 2 سوال را به حیث کارخانگی دارم. در سوال اول نوشته کنید که توان چی هست. در سوال دوم نوشته میکنید که فرمول توان چی می باشه و رابطه بین توان و
کار و همین قسم زمان در چی است. یعنی شما رابطه بین توان، کار و زمان را نوشته میکنید. این دو سوال را در کتابچه هایتان حل کرده روز بعدی به صنف بیارین، درس ها را هم تکرار کنید. اگر در قسمتی براتون مشکل یا سوال ایجاد میشه یادداشتش کرده و روز بعدی از من بپرسید. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.